أنوار أحمد قد شعت من القمرين، ضاءت من الحسن ومن الشهيد حسين. بيت النبوة كم يزدان بالسبطين، أنوار أحمد قد شعت من القمرين. طوبى لمن نهلوا من ذيلك النهرين، ما كان للإنسان في الجوف من قلبين، لكن حبهما نسكنه في العينين، لكن حبهما نسكنه في العينين. صلى عليك الله يا سيد الثقلين. أنوار أحمد قد شعت من القمرين، من الحسن ومن الشهيد حسين. بيت النبوة كم يزدان بالسبطين، وكذا على الحسن من وحد الصفين، وعلى الحسين والحق في الثقلين، وعلى الصحابة من قد وقروا الحسنين، وعلى الصحابة من قد وقروا الحسنين. تعداد من صلوا لله في الحرمين، أنوار أحمد قد شعت من القمرين، ضاءت من الحسن ومن الشهيد حسين. قسمت نهم.
چه شده حسن؟ امروز تو را در خیمه پدر ندیدم. آنجا بودم، ولی معاذ بن رفاعه صدایم زد و من رفتم. او چه می گفت؟ از پدر پرسید چه می‌خواهی و ما را کجا می‌بری؟ پدر پاسخ داد ما در پی صلحی هستیم که همه راضی باشند و آن را قبول کنند. معاذ پرسید اگر قبول نکردند چه؟ پدر گفت عذر آنان را میپذیریم و با صبر و حق رفتار میکنیم. معاذ اضافه کرد اگر راضی نشدند چه؟ پدر گفت تا زمانی که کاری به ما نداشته باشند ما نیز کاری با آنان نداریم. معاذ گفت اگر ما را رها نکردند چه؟ پدر پس از کمی سکوت گفت کاری به آنها نداریم و فقط از خویش دفاع میکنیم. سرانجام این کار چه می شود برادر؟ این که سوال ندارد. به خدا قسم جنگ است. ای اهل بصره، زبان قاصر از تعریف کردن از شماست. خدا خیرتان دهد که مردمان خوب و خدا ترسی هستید و حدود الهی را پاس می دارید. اینها اگرچه از قبایل شما هستند، اما خون امیر مؤمنان عثمان را مباح دانسته و او را در ماه حرام و در سرزمین حرام کشتند. اجرتان با خدا که با ما در برابر قاتلان عثمان همراه شده اید. به خدا که این نصرت خداست. خدا خیرتان دهد ای اهل بصره که بهترین پشتیبان ما در خاموش کردن فتنه بودید. ببرید و همه را قصاص کنید. ببرید. آیا همه فراریان همینها بودند؟ هرقوس ابن زهیر باقی مانده است. او از سران فتنه است. اگر او را دستگیر نکنید هیچ کاری نکرده اید. همه اینها در مقابل هرقوس عددی نیستند. او به قومش بنی سعد پناه برده است. اما بنی سعد ما را همراهی کرده و درخواست ما را پذیرفتند و به خونخواهی عثمان به پا خواستند. چگونه او را به ما تحویل نمیدهند؟ آنها قومش هستند، به آنها پناه برده و پناهش دادند. قاتل عثمان پناه داده نمی شود. باید با رئیس قبیله بنی سعد صحبت کنیم. از او بخواهید که در قصر امیر بصره حاضر شود تا ببینیم که پاسخش چیست. بروید و امیر عثمان ابن حنیف را از زندان درآورید و از بیت المال در میان مردم تقسیم کنید که این واقعه تکالیف سنگینی بر آنان تحمیل کرده. هرقوس آنطور که میدانید جز شورشیانی است که با حمله به مدینه حرمت شکنی کردند و اما شما درخواست ما را برای نصرت امیرالمؤمنین عثمان رحمت الله علیه پاسخ گفتید. البته ما از شما در تعجبیم که هرقوس ابن زهیر را به ما تحویل ندادید، در صورتی که اهل بصره تمام شورشیان قبایل خود را تحویلمان دادند. گوش کنید دوستان، اگر میخواهید برای اصلاح امور با شما همراه شویم که میاییم، ولی هرقوس را به شما تحویل نخواهیم داد. چطور ممکن است؟ شما ادعا میکنی که در خونخواهی عثمان با ما هستی در حالی که هرقوس را تحویل ما نمیدهی؟ این تصمیم قوم ماست و نمیتوانیم آن را بر کاری مجبور کنیم و اگر بر تعقیب هرقوس پافشاری کنید ما با شما نخواهیم آمد. هر طور که خود میخواهید. ای قوم، اصحاب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم که در شرایط مختلف وار بودند حکم خدا و رسولش را بهتر از دیگران می‌دانند. شما بر گردن ما حقوقی دارید که من آن را ادا می‌کنم.
نظر بر این بود که وارد این ماجرا نشوید. اما آنچه روی داد فتنه‌ای بود که هر کس دخالت کمتری در آن داشته باشد به ثواب نزدیکتر است. پس عرب‌ها را با هم یک پارچه سازید و شمشیر در نیام کشید و نیزه ها را پایین آورید، کمان ها را کنار بگذارید و پشتیبان مظلومان باشید تا اوضاع آرام شود و فتنه برملا گردد. امارت من به دستور امیر مومنان بود. اگر خواسته امیر مومنان بر کناری من باشد نافرمانی نمی کنم. ترس من از این است که فتنه ای روی دهد، پس من از فتنه دوری می کنم. تو امیر ما و صحابی رسول خدا صلوات الله علیه هستی و ما تو را امین خود می دانیم و نظر تو به حقیقت نزدیکتر است و از فتنه دور است. خواست خدا بود که جریان امور بدین شکل باشد. ای ابا عبدالله، این شورشیان پس از آمدن شما به اینجا در پی فتنه‌گری دیگری هستند. اصلاح دیگری نخواهد ماند. آنچه بود گذشت و خدا را شاکریم که به ستمکاران و قاتلان عثمان دست یافتیم. مرا معذور بدارید، بگذارید نزد امیر مومنان بروم. دیگر نمیتوانم در بصره بمانم. امیدوار بودم که تو با ما بمانی، ما در امارتت با تو نزاعی نداریم. اما ایرادی ندارد، ما نظرت را درک میکنیم و از خدا میخواهیم همه ما را به کاری توفیق دهد که خیر مسلمین باشد. با بنی سعد چه خواهیم کرد؟ هرقوس را دستگیر میکنیم، هر چند بنی سعد از او حمایت کنند. حالا نه، اینک کاری با او نداریم تا آنکه اوضاع اندکی آرام شود و بعد دستگیرش خواهیم کرد. به نظر میرسد غیر از این چاره دیگری نداریم. سعی خود را کردیم و با بنی سعد گفتگو کردیم، اما آنها بر رأی خود مصرند. باید نامه هایی به شهرها بفرستیم و آنها را از ماجرا مطلع سازیم. آری همینطور است. تأخیر کرده عبدالله ابن عباس از کوفه. میترسم در کارش موفق نشده باشد. اهل کوفه فقط سخنان ابو موسی اشعری را قبول می کنند. او نیز آنان را از فتنه ترسانده و آنها اطاعتش کردند. بیشتر اهل بصره به طلحه و زبیر ملحق شدند و این کار را بر امیر مومنان دشوار می کند. خوشبین باش حسین، انشاءالله همه چیز به خوبی تمام می شود. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. پدر با تو کار دارد حسن. چه کاری دارد؟ نمیدانم، فقط گفت به حسن بگو نزدم بیاید. چرا دیر کردی پسرم؟ مرا ببخش. اشکالی ندارد، بنشین. بگو ببینم حال دایی هایت بنی کلب چطور است؟ خدا را شکر. نامه ای رسیده امیر. از کجا؟ از بصره، از طرف مادر مومنان و طلحه و زبیر. یزید برو کمی استراحت کن پسرم. بسم الله الرحمن الرحیم. از طرف مادر مؤمنان به معاویه ابن ابی سفیان. اما بعد قاتلان امیر مؤمنان به خودشان جرأت داده و به آشیانه های خیش بازگشتند، به جز هرقوس ابن زهیر که خداوند متعال انشاءالله او را خواهد گرفت. کسی از آنها نتوانسته بگریزد. ما شما را به خدا قسم می دهیم که در این کار با ما همراه شوید تا اینکه ما و شما در حالی خداوند عزوجل را ملاقات نماییم که سخنی برای گفتن داشته باشیم. خداوند متعال را سپاس میگویم که آنها را بر قاتلان عثمان رحمت الله مسلط نمود. اما علی ابن ابی طالب با سپاه خیش به راه افتاده. میترسم افرادی که منتظر نابود کردن مسلمانان هستند در بینشان شعله‌های فتنه را برانگیزند. حال این که توانستند از پس آشوبگران برآیند، خداوند آنها را بر سرکشان کوفه نیز مسلط میکند و ان شاء الله علی ابن ابی طالب آنها را در این کار یاری مینماید. و مصر، سرفتنه اهل مصر نزد ماست و او را قصاص خواهیم کرد.
امیدوارم که کارها به خاتمه نزدیک شده باشد. انشاءالله. و علیکم السلام و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بفرما ابا محمد. من و تو به کوفه می رویم. به کوفه؟ بله. ابن عباس دیر کرده و پدرم گمان نمی کند آنها با او همراه شوند. برای همین به من و تو مأموریت داده تا به کوفه برویم. گوش به فرمان امیر مؤمنان هستم. همچنین او قرست ابن سعد انصاری را به جای ابو موسی اشعری فرماندار کوفه کرده است. امیدوارم تلاش های من نتیجه بخش باشد ابا محمد. تلاش میکنیم همینطور شود انشاءالله. امیر مؤمنان تلاش میکند فتنه را از مسلمانان دور کند ای ابا محمد. او تمام تلاش خود را در این زمینه میکند. نمیدانم ابا یقظان، اما احساس میکنم افرادی هستند که فتنه انگیزی میکنند. البته امیدوارم احساسم درست نباشد. خوشبین باش ای ابا محمد، خوشبین باش. امیر مؤمنان و طلحه و زبیر بیش از همه مراقب هستند که فتنه ایجاد نشود. راست میگویی عمو، راست میگویی ای همنشین جدم صلی الله علیه و سلم. نظرت چیست ابو موسی؟ قطعا نازح مورد اطمینان است. خداوند عزوجل ما را برادر قرار داد و اموال و خونهای من را بر یکدیگر حرام نمود. خداوند بلند مرتبه می‌فرمایند: ای کسانی که ایمان آورده اید، اموال همدیگر را در میان خود به ناحق مخورید. و می‌فرماید: خون همدیگر را نریزید. بیگمان خداوند نسبت به شما مهربان است. ما نگرانی شما را درک میکنیم ای ابا موسی، شما را درک میکنیم. ولی امیر مؤمنان از هر شخصی در حفظ خون انسانها حریص‌تر است. پیمان ما با وی همین بوده و اگر غیر از این بود با او حرکت نمی. مگر من شکی در این باره دارم عمار؟ امیر مؤمنان در پرهیزگاری و تقوا پیشوای ماست. ما در فتنه‌ای قرار گرفته ایم که بدین سادگی ها از بین نمی رود. خدا خیرت دهد ابو موسی، ولی ما به حکومت نیازمندیم. باید حکومتی باشد که در میان مردم نظم ایجاد کرده و حق مظلوم را از ظالم بگیرد. و آن علی است. علی مرد این کار است و شایستگیش را دارد. او تنها در پی اصلاح است. شکی در این زمینه ندارم، ولی از این کار کناره گیری می کنم. نظرت چیست ققا؟ با لشکری نزد امیر مؤمنان می روم و از او اطاعت می کنیم و تلاش می کنم با وی در راه اصلاح گام بردارم. نظر خوبی است، نظر خوبی است.
چند روزی است فکرت خیلی مشغول است برادر، برخلاف عادتت. به برادر کوچکت نمیگویی چه شده؟ من نگران حسن هستم ای محمد. شخصی مانند حسن مگر نگرانی میخواهد؟ این را میدانم محمد، ولی اصلا عادت نداشته ایم از هم دور بمانیم. من همیشه در کنارش بودم. نگران نباش، به زودی باز میگردد انشاءالله. اندوهی که حسن میکشد کوه توان تحملش رو نداره. او دلش نمیخواست که پدرم به بصره و یا شام برود. او از این میترسد که دچار فتنه شود. هر آنچه خدا بخواهد همان میشود حسین، هر آنچه که خدا بخواهد. امیدوارم که حسن با افراد زیادی از کوفه بازگردد، زیرا محبت و عزت خاصی در دل مردم دارد. امیدوارم ای محمد، من امیدوارم. چه شده خراس؟ گمان میکنم آنها به سوی جنگی خانمانسوز در حرکتند. گمان میکنی؟ این جنگ حتما به وقوع میپیوندد. زبیر و طلحه و همراهانش چه؟ نمیتوانند جلویش را بگیرند. به نظر من کاملا حق با توست. فردا که اهل کوفه بیایند، شمشیرها کار زبیر و طلحه و همراهان مسلمانش را یکسره می کند. نزدیک به 2000 جنگجو از میان اعراب به آنها ملحق شدند و از کوفه با پسرش حسن نزدیک به 8000 نیرو در آب و خشکی جای دادند. از بصره نیز 2000 نفر به سوی او حرکت کردند. سپاه بزرگی گرد آمده. امیر مؤمنان باید با آنها فتنه قاتلان عثمان را خاتمه دهد و همه را دستگیر کند. امیدوارم ابا محمد، ولی میترسم زمام امور از دستمان خارج شده و آشوبگران برخلاف خواست طرفین جنگ راه بیندازند. ولی به خدا ابن عوام، این چیزی است که فکرش را نکرده بودیم. نکند میخواهید عقب نشینی کنید؟ ما برای اصلاح آمده ایم و اگر این کار را به پایان نرسانیم اصلاحی نکرده ایم. ولی باید مراقب نفوذی ها در صف مسلمانان باشیم. به هر حال علی و سپاهیانش به بصره خواهند آمد. سربازانتان را برای هر اتفاقی آماده کنید. ممکن است آشوبگران مشکلاتی را قبل از ملاقات ما با امیر مؤمنین بین صفوف مسلمین به وجود بیاورند. انشاءالله همه چیز به خوبی به پایان میرسد. انشاءالله. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. حالت چطور است حسن؟ مشتاق دیدار؟ خدا را شکر حسین، منم مشتاق دیدارتان بودم. حالت چطور است ابا عبدالله؟ با دیدار شما شادمانی هم کامل شده ققا. حالت چطور است نوه رسول خدا صلی الله علیه و سلم؟ صلی الله علیه و سلم. خوبم الحمدلله ای عمو. و حال شما چطور است؟ خدا را شکر. از امیر مؤمنان چه خبر؟ وقتی با او ملاقات کردید میفهمید. منتظر شماست، بیایید نزدش برویم.
حسن و عمار ابن یاسر با سپاه کوفه بازگشتند. میخوایی چه کار کنیم؟ ولی اکنون باید چه کار کنیم؟ بعد از مطلع شدن از اخبارشان فکر میکنیم که چه کنیم. احساس میکنم زیاد اینجا نمانیم. به زودی به سوی اهل بیت خیش باز میگردیم. بعد از سخنانی که از امیر مؤمنان شنیدم احتمالاً احساست به جا باشد. زمان آشتی و صلح بین مسلمانان از هر وقتی نزدیکتر است انشاءالله. انشاءالله. بله. وی آنها را به خاطر خونخواهی عثمان رحمت الله علیه سرزنش نمی کند. تنها اختلافشان با آنها سر زمان است. او منزلت طلحه و زبیر را می داند و آنها نیز منزلت او را می دانند. آنها امروز ستونهای اسلام هستند ابن حاتم. به همین دلیل امیر مؤمنان گفت که برای جلوگیری از هر گونه فتنه‌ای راه گفتگو و آشتی را در میان خواهد گرفت. خدا یاور ابوالحسن باشد. به خدا انصاف به خرج داده. راست گفتی قاقا، راست گفتی. بانگ رحیل به گوش میرسد عمو جان. شایدم نه. چرا نه؟ سپاه کامل شده و فقط کافی است امیر مؤمنان بگوید بروید به امید خدا و ما هم راه بیفتیم. از اشتر بپرس کی می رویم. سلام بر اشتر عزیز. و علیک السلام و رحمت الله و برکات. میخواستم درباره یه چیزی از تو سوال کنم. بگو. امیر مؤمنان نگفته چه وقت به سوی بصره حرکت میکنیم؟ نه. فردا حرکت نمی کنیم؟ گمان نمی کنم. علی به سوی بصره نمی رود. پس چرا ما را اینجا نگه داشته؟ ای قاقا، ای ابن عمر. ابا عبدالله خیر است انشاءالله. سلام علیکم. و علیکم السلام. چه اتفاقی افتاده که در این وقت شب اینجا آمده ای حسین؟ هیچ چیز، ولی امیر مؤمنان میخواهد تو را ببیند. اتفاقی افتاده؟ نمیدانم، فقط گفت بدون اینکه کسی با خبر شود قاقا را اینجا بیاور. خب برویم. علی قاقا ابن عمرو را به بصره فرستاده. چرا؟ نمیدانم. شاید نزد یارانش در بصره فرستاده تا آماده باشند. نمیدانم، ولی اصلا احساس خوبی ندارم. شاید یکی از قومش موضوع را بداند. از همه پرسیدم، نمیدانند. بعضی ها اصلا خبر ندارند. تو چه حدس میزنی؟ ای ابن عدیس بلوی، حرمت شکن و قاتل خلیفه رسول الله صلی الله علیه و سلم، رحم کن ای معاویه. اکنون طلب رحم میکنی ای ابن عدیس؟ چگونه به شما رحم کنم در حالی که به آن پیرمرد بزرگوار رحم نکردید؟ چندین روز آب را بر او و خانواده اش بستید، پس بی هیچ گناهی او را مظلومان شهید کردید. باور کن، کمکت میکنم تا بقیه قاتلان و عثمان را دستگیر کنی. من نوکر و مطیعت میشوم. فقط خواهش میکنم زندگیم را نگیر.
به خدا قسم دیگر چنین کاری نمی کنم. شما وقتی شمشیر بر گردنهایتان میبینید چنین میشوید. به خدا قسم اگر بر حق بودید چنین التماس نمی کردید. نگهبان، زندان را باز کن تا قصاص را اجرا کنیم. رحم کن ای معاویه، رحم کن، التماس میکنم ای معاویه، رحم کنید ای مردم، رحم کنید، مرا نکش ای معاویه. و کسی را نکشید که خداوند کشتن او را جز به حق حرام کرده است. هر کس که مظلومانه کشته شود به صاحب خون او قدرت داده ایم، ولی نباید او هم در کشتن اسراف کند. بیگمان صاحب خون یاری شونده است. پروردگارا هدایت و راستی را از تو خواهانیم. اختلاف و دو دستگی را میان ما بردار. پروردگارا امیر مؤمنان را به آنچه خیر این امت است توفیق ده و او و ما را از فتنه های آشکارا و پنهان حفظ بفرما. پروردگارا از جان مسلمانان محافظت بفرما. سلام علیکم. علیکم السلام. خانه عبدالرحمن ابن ابی بکر کجاست؟ اونجاست. خدا خیرت دهد. خدا نگهدار. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید بفرمایید. ممنونم. حال مادر مؤمنان چطور است؟ گفته شده برخی از اراذل قصد کشتن او را داشتند و این امر امیر مؤمنان علی ابن ابی طالب را نگران کرده است. خوب است، خدا را شکر. آنهایی که قصد کشتنش کرده بودند به جزایشان رسیدند. خدا شما و امیر مؤمنان را حفظ کند. ولی چرا مادر مؤمنان اینجا آمده؟ مادر مؤمنان میگوید برای اصلاح بین مردم آمده است. خدا جزای خیرش دهد. حتما زبیر ابن عوام است. بگو ای قاقا، حال امیر مؤمنان چگونه است؟ خوب است الحمدلله. الحمدلله. و حسن و حسین چه؟ خدا را شکر آنها نیز حالشان خوب است. خدا را شکر. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بفرما ابا عبدالله. همچنین چیزهایی در نهان در حال رخ دادن است. بله بله ابن وهب، بله. به نظرت امیر مؤمنان چه کار می کند؟ نمیدانم ابن وهب. سپاه امیر مؤمنان از هر لحاظ آماده است. ماندن ما در زیغا برای چیست؟ چرا به سوی دشمنان خدا در بصره حرکت نکرده و آنها را وادار به اطاعت از امیر مؤمنان نمی کنیم؟ ببینم قعقاع ابن عمر را برای چه فرستاده؟ نکند میخواهد صلح کند؟ اگر چنین شود خیلی بد می شود اشتر. اگر آشتی کنند به قیمت خون ما تمامی شود. نه گمان نمی کنم امیر مؤمنان خواسته آنان را قبول کند، زیرا خواسته آنان ناحق است. شاید نظرش مانند نظر آنها باشد. مانند آنها باشد؟ او با شمشیرهای ما به اینجا رسیده، نکند بر او غلبه کردن. نه، علی کسی نیست که بر او غلبه کنند. باید منتظر بمانیم و ببینیم چه می شود. ولی انتظار به نفع ما نیست ای اشتر. راه دیگری نداریم. همگی برای اصلاح حرکت کرده ایم و برای برپایی قصاص بر قاتلان عثمان. اما برخی از آنان به قبیله خود پناه برده و قبیلهشان نیز از روی تعصب با 6000 نفر از آنان محافظت می‌کنند، مانند هرقوس ابن زهیر. آنها قاتلان عثمان نیستند و با آنها موافق نبودند. درست است،
اگر به کشتن او اصرار بورزیم افرادی کشته می شوند که آلوده به خون عثمان نبودند و آشوب و فسادی ایجاد می شود که مخالف با تمام اهداف اصلاحی ماست. افرادی از قبیله ربیعه و مضر گرد آمدند و میخواهند انتقام فرزندانشان را بگیرند. نظر شما چیست ای قعقاع؟ به نظر من باید با یکدیگر جمع شویم تا مثل همیشه سبب خیر باشیم و خود را در معرض بلا قرار ندهیم تا خشم خداوند ما را نگیرد. این نظر من است و شما را به آن فرا میخوانم و میترسم تا هنگامی که خداوند از این مردم انتقام نگیرد این گونه قائله ها پایان نپذیرد. امری که رخ داد بسیار بزرگ بود، مانند کشتن یک شخص یا چند نفر و یا یک قبیله نبود. آفرین، درست گفتی قعقاع. من هم نظرم را میگویم. اگر به نظر شما درست نبود بگویید. بگو ابا عبدالله. به نظر من قعقاع نزد امیر مومنان باز میگردد. اگر نظر علی نیز مانند او بود همه چیز درست می شود. نظرت خیلی خوب است ابا عبدالله. اما چگونه از این قاتلان دست برداریم؟ مگر به خاطر آنها نیامدیم؟ مگر ما افرادی از آنها را نکشتیم؟ اکنون که اینقدر به آنها نزدیک شده ایم رهایشان کنیم؟ کارها بسیار پیچیده شده. با این وجود نباید از روبرویی با قاتلان عثمان دست برداریم. بسیاری از آنان را کشتیم و اگر همینطور ادامه دهیم مجبور می شویم با افرادی از قبایل عرب درگیر شویم که هیچ گونه دخالتی در قتل عثمان نداشتند. باید کمی امور آرام بگیرد، سپس از آنان قصاص میگیریم. نمیخواهیم فردا مسلمان با برادر مسلمانش درگیر شود. ما حد خدا را اجرا میکنیم. ما تا جایی که میتوانستیم تلاش خود را کردیم و اکنون نیاز به آرامش و همبستگی با امیر مؤمنان داریم. زبیر راست میگوید ای مروان. نظر امیر مؤمنان علی نیز مانند ماست، فقط در روش کار با ما اختلاف دارد. ما برای اصلاح آمده ایم. امیر مؤمنان نیز این را قبول کرده است. او میداند چگونه بر قاتلان عثمان حد را جاری نماید. چه وقت؟ ماها گذشتند و ما چیزی ندیدیم. از زمانی که با امیر مؤمنان بیعت کردیم او تلاش میکند امور سر و سامان بگیرد و هنوز نگرفته. و خودت میدانی که برخی از قبایل پس از اینکه قاتلان عثمان را کشتیم از ما طلب خون میکنند. درست است. بنی عبدالقیس از بصره به سوی امیر مؤمنان در حرکت است و میخواهد به سپاه او ملحق شود. آنها کینه ما را در دل دارند. همچنین بخشی از قبیله بنی سعد و دیگر قبایل از ما کناره‌گیری کردند. امیر مومنان منتظر توست. فقط امیر مومنان حسن؟ اکنون برو، بعداً میبینم. به خواست خدا. سلام بر امیر مومنان. برو به علی بگو پسرم صفیت سلام رساند و گفت به سوی بصره بیا تا این موضوع را تمام کنیم. از خداوند رحمان میخواهم گامهای من را در آنچه خیر امت است استوار بگرداند. حواست به راه باشد پسرم. اوامر دیگری هم هست؟ برو به امید خدا پسرم. شما را به خدا می سپارم. در امان خدا. خدا نگهدارت باشد پسرم.
چه شده پسر دایی؟ گفتی غذا رو آماده کنم ما خودت نیومدی. غذا را اکنون رها کن. در نهان خبرهایی است. اکنون با خاطری آرام از نزد آنها بازگشتم و چیزهایی شنیدم که سبب خوشنودی من و امیر مؤمنان شد. خدا حفظت کند. مرا شاد کردی ابا محمد نیز شاد میشم. سلام علیکم. سلام و رحمت الله و برکاته. تعریف کن ابنم. گفتند که دوست دارن برای صلاح امت و نابودی فتنه با پدرت دیدار کنند. واضح‌تر سخن بگو ابنم. خوشحال شدم. بفرمایید. عزم اصلاح را در چشمان زبیر، طلحه و تمام آنها دیدم. چشمانم هیچگاه به من دروغ نمیگویند. حتی امیر مؤمنان قرار است ابن عباس را نزد آنها بفرستد تا زمان حرکت آنها را به ما خبر دهد. خدا را شکر. به خدا قسم این همون چیزی است که دلها را آرام می‌کند. چه شده حسن؟ تو چرا اینجا ایستاده ای؟ منتظر پدرم هستم. پدر و پدر بزرگت همراه امیر مؤمنان هستند. ولی آنها دیر کردند عمو. همه چیز همانطوری پیش رفت که می‌خواستیم ای حسن. الحمدلله حسین. روزهای بر من می‌گذشت که فکر می‌کردم تنها شر و بدی در انتظارمان است. ولی خداوند به ما توفیق خیر عطا نمود. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. میخواستم درباره خبرهایی که قعقاع از بصره نصر امیر مؤمنان آورده بپرسم. بهتر است از خود امیر مؤمنان بپرسی اشتر. آیا کار دیگری هم دارید؟ نه. پس با اجازه. به سلامت. به سلامت. لعنت این مالک. ندانستیم چه شده. خواهیم فهمید. نترس، میفهمیم. بیا. تا چه وقت میخواهی در این حال باشی؟ پسرمو من میروم بخوابم. خوابم گرفته. آن سوار کیست؟ اگر چشمانم اشتباه نکند گمان کنم محمد ابن طلحه است. چرا اینجا آمده؟ خوش آمدی. خیلی خوش آمدی ای عابد شب زنده دار. خوش آمدی محمد. خدا خیرت دهد. اگر نمیخواهی بخوابی دوست دارم با هم بنشینیم. نه به خدا. من نیز میخواستم همین را بگویم، اما ترسیدم سفر خسته‌ات کرده باشد. دیدار شما خستگی را از تنم به در برد. خدا را شکر که امیر مؤمنان مرا ناامید باز نگرداند. میخواهد با گروه ما در بصره برای رفع اختلافات ملاقات نماید. الحمدلله. بگو محمد، از مادرم عایشه برایم بگو. به خدا قسم دلم برایش تنگ شده. مادر مؤمنان عایشه؟ و بگو همه افراد ما به این کار راضی شدند، پس هرچه سریعتر به بصره بیایید. سفارش دیگری نداری ای یار ویژه رسول خدا؟ سلامم را به امیر مؤمنان برسان و بگو پسر عم صفیت در انجام هر آنچه مصلحت مسلمانان باشد کوتاهی نخواهد کرد. خدا بهترین پاداش را نصیبت کند ای حواری رسول خدا. و توی ابا محمد سفارشی نداری؟ سلام مرا به امیر مؤمنان و فرزندانش برسان و بگو ما در انتظارت هستیم. میرسانم انشالله. شما را به خدایی می سپارم که امانتهایش ضایع نمی شود. دین و امانت و خاتمه کارهایت را به الله می سپارم.
وكذا على الحسن من وحد الصفين وعلى الحسين